ساعت 22 به وقت تهران با یک بخش خبری دیگر از پوشش ویژه ایران اینترنشنال از خیزش سراسری ایرانیان علیه جمهوری اسلامی همراه شماییم. من فرهناز اسفت هستم. دوکان شیشه آبان ادامه خیزش سراسری علیه جمهوری اسلامی، مردم از گلشهر کرج تا سنندج و از تهران سر تا مریوان راهی خیابان شدند و شعارهای ضد حکومتی سر دادند. تیراندازی دوباره نیروهای امنیتی به راه پیمایان در زاهدان، بر مبنای گزارش‌های محلی شماری از مردم مجروح و دو نفر کشته شدند. در سیروان هم معترضان راهی خیابان شدند. گزارش ایران اینترنشنال از قتل سرآشپز مشهور و 19 ساله عراقی مهرشاد شهیدی بر اثر ضرب و جرح و ضربات باتوم نیروهای امنیتی هنگام بازداشت کشته شد. و اعلام اعتصاب کارکنان پروژه نفت و گاز و پتروشیمی، شورای سازماندهی اعتراضات کارگران پیمانی نفت از فردا فراخوان اعتصاب داد. در این دو ساعت پیش رو همراه شما هستیم با تازه ترین خبرها از خیزش سراسری و پوشش لحظه به لحظه حضور اعتراضی شما در خیابانهای ایران. خیزش سراسری ایرانیان علیه جمهوری اسلامی ادامه دارد. امشب هم مردم در شهرهای مختلف کشور راهی خیابان شدند و با سر دادن شعارهای ضد حکومتی یا به صدا درآوردن ممتد بوق خودروها به شرایط سیاسی و امنیتی حاکم بر کشور اعتراض کردند. معترضان از گلشهر کرج تا سنندج و از تهرانسر تا مریوان و میاندواب به خیابان آمدند و علیه خامنه‌ای و دیکتاتوری و جمهوری اسلامی شعار دادند. دوکان شیشه آبان زنده باد انقلاب. عینک شیشه آبان شهرستان بوکان. بوقهای اعتراضی کرج گلشهر. نه آبان شهرستان مریوان. مریوان میان پیشمرگه 6 آبان.
بر مبنای ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال از مراسم 40 میلاد زاره یکی از کشته شدگان خیزش سراسری در روستای حمزه کلاه شش پل از توابع بابل، سوگواران و دادخواهان با آتش زدن لاستیک مسیر منتهی به مزار را بستند و علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. میلاد زاره 30 شهریور در بابل کشته شد. ویدیویی ببینیم از مراسم خاکسپاری افشین آشام از کشته شدگان 4 آبان در قصر شیرین روستای سرخک سنجابی که با شعارهای ضد حکومتی همراه شد. با وجود تعطیلی دانشگاه‌ها در روز جمعه، امروز در خوابگاه و محوطه کوی دانشگاه بعضی دانشگاه‌ها از جمله تبریز و هرمزگان تجمع اعتراضی برگزار کردند و شعار زن، زندگی، آزادی و مرگ بر دیکتاتور سر دادند. مهرشاد شهیدی، جوانی که 3 روز پیش و در جریان برخورد خشن نیروهای امنیتی با مردم در عراق بازداشت شده بود، بر اثر آسیب‌های ناشی از ضربات باتوم در بازداشتگاه اطلاعات سپاه کشته شده است. نزدیکان مهرشاد در گفتگو با ایران اینترنشنال گزارش دادند اداره اطلاعات سپاه خانواده او را زیر فشار گذاشته بودند که بگویند او به دلیل ترس سکته کرده و جان باخته است. مهرشاد متولد آبان 81 و سرآشپز ماهر عراقی، اگر کشته نمی‌شد امروز 20 ساله می‌شد. فیروزه جابانی همکارم اینجاست در استودیو. فیروزه، میدونم که این خبر رو دنبال کردی. مرشد شهیدی، جوان 18 ساله‌ای که امروز 20 ساله میشد، جوانی که اگر بود قرار بود که دوستانش در اون رستورانی که کار میکرد در خیابان شریعتی او را سورپرایز کنن، برای او جشن تولد بگیرن. کمتر از 2 دهه زندگی کرده بود و آنچه که در تصاویر ما میبینیم و در گفتگویی که با نزدیکانش داشتم، حتی نگذاشتن ماموران امنیتی که این مراسمی که قرار بود به جای اینکه او را سورپرایز کنن، حالا به یاد او در خیابان شریعتی، جایی که مقابل رستورانی که او کار میکرد در واقع برگزار
برگزار بکنن، حتی نگذاشتند و جو امنیتی بوده، خیابان‌ها را بستند و نگذاشتند که در واقع نزدیکان و فامیل برن و اون یادبود او را برگزار بکنن. اونها هم پراکنده شدند و هر کدوم در خیابان‌های مختلفی، خیابان خرم یا خیابان‌های همجوار عراق، شمع روشن کردند به یاد او و دیگر کشته شده این اعتراض‌ها. در واقع مهشاد در اعتراضات سه روز پیش بود و همانطور که خودت بهش اشاره کردی، آنچنان مورد ضرب و جرح قرار گرفته بود که اداره اطلاعات سپاه عراق او را قبل از اینکه حتی به بازداشتگاه این اداره برسد، در واقع گفتند که او جان خودش را از دست داده. نه تنها او، بلکه دوست دیگر او یا همراه دیگر او هم به دلیل پرتاب گاز اشکاور و شلیک مستقیم گاز اشکاور قبل از رسیدن جان خودشون را از دست داده بودند. منتها 24 ساعت خانواده در بیخبری بودند و بعد هم که به خانواده در واقع اطلاع دادن، خواستن اونها رو تحت فشار قرار دادند که یا بگویند که اینها به دلیل فرار و ترس ماموران جان خودشون رو از دست دادن، یا به خاطر ازدحام جمعیت در اعتراضا جان خودشون رو از دست دادن. اون سناریوی تکراری که برای همان سناریوی تکراری، اما خانواده قبول نکردن و به سختی توانستن پیکر او را بگیرن و فردا در آرامستان عراق او را به خاک می‌سپارند، در حالی که قرار بود امروز تولد او باشه. جوانی که در گوشه دنج آشپزخانه برای خودش غذاهای مختلف خلق می‌کرد، زندگی رو دوست داشت. در تصاویر اینستاگرامش که الان متاسفانه بسته شده، مطالبی هستش که همه سرشار از زندگیه، یعنی آنچنان سرمست از زندگی بود که برای همین هم به خیابان رفت و شعار زن زندگی آزادی سر داد. انقدر جو امنیتیه که در گفتگو که با نزدیکان این جوان داشتم، گفتم که حتی مقابل خانه در واقع آنها هم مامورانی هستند که لباس شخصی استادن و فضای امنیتی هست. فضای شهر هم ملتهب هست، فضای عراق هم ملتهب هست. من الان دیدم در خبرها که ظاهرا همین الان عراق دوباره خیابان‌ها شلوغ شده و مردم به خیابان شده و تصاویری گرفتیم ازم. این تصاویر رو ببینیم با اون یادبودی که دوستانش در خیابان خرم عراق گرفتن. برمیگردیم. مردم به دادخواهی خون کشته شدگان بار دیگر به خیابان میان، یکی از موضوعاتی است که این روزها واقعا قابل توجهه. مسئله ای که در این خیزش میبینیم همینه فرهناز، این که از دل هر کدام از این سرکوب ها، تهدید ها، ما میبینیم که هم اتحاد مردم رو میبینیم، هم دادخواهی مردم رو میبینیم. یک روز اگر به شریف هجوم میارن، مردم مقابل دانشگاهی ایستادن. روز دیگر اگر زاهدان هدف قرار میگیره، دانشجویان نام میبرن از زاهدان تا گیلان، از کردستان تا گیلان اسم میبرن، اسم تمام این جانباختگان رو میآورند و میخواهند. الان ببین گزارش هایی که داریم، با اینکه فضای شهر پر التهابه، باز اومدن به یاد او، برای او بوق اعتراضی میزنن، شعار سر میدهند. او که در واقع تصاویری که در اینستاگرامش میبینیم، میبینی تمام هم و غمش، عشقش به کارش، عشقش به زندگی رو ما میبینیم. یعنی انقدر تصاویری که از او هست، سرمست از زندگی، از هر جای دیگری این جوان بود، الان مورد ستایش قرار گرفت که چنین عاشقانه داره کار میکنه و چنین خلاقانه داره تو فضای کارش در واقع اون احساسش رو به اشتراک میگذاره. اما ببینیم دو تصویر از او که در هم در اینستاگرام خودش بود، در استوری های او بود و هم باز نشده به دفعات در طی همین دو روز، ببینیم که چگونه عاشقانه کار میکرد. یه
بستی زود بار تو چشما تو ببن هرچی خواب خوب مال تو She's trying to warn me, but I act like I can't hear. Because this girl's all on me, and she's saying drive real fast, 'cause my pad's near here. And I'm picturing her face as we make love with her legs up like a pap smear. Can't see her, can't think, and then I black out. Wake up in the house with a black drink, but it's a kiss second bread like bakery. I'm posted at the spot, the same place where them grapes be. On a trap with the shop right next to me, so if I ain't packing. تصاویری بود از اینستاگرام مهرشاد شهیدی، جوان 19 ساله‌ای که در اثر ضربات نیروهای امنیتی جان خودش را از دست داد. اما سازمان پزشکان جبهه ملی ایران از خشونت افسار گسیخته حکومت ایران علیه معترضان و جامعه پزشکی کشور نوشته و آن را محکوم کرده. این سازمان در بیانیه‌اش نوشته حکومت ایران علاوه بر برخورد با مردم معترض، در برخورد سخیف جامعه پزشکی حق طلب در شهرهای مشهد، شیراز و تهران را هم سرکوب کرد. سازمان پزشکان جبهه ملی ایران خواستار آزادی دستگیر شدگان شده و نوشته حاکمیت باید به زودی به خاطر این تعدیها پاسخگوی ملت ایران باشد. در خبری فوری، جوانان محلات تبریز در بیانیه از برخورد کمیته انضباطی دانشگاه این شهر با دانشجویان معترض و تهدید آنها به اخراج و تعلیق خبر داده و از مردم تبریز دعوت کرده فردا شنبه در حمایت از دانشجویان در محلات اطراف دانشگاه و دبیرستان‌های تبریز تجمعاتی اعتراضی برگزار کنند. اما بر مبنای گزارش‌ها و ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال، ماموران امنیتی در جریان راهپیمایی امروز زاهدان به سوی معترضان تیراندازی کردند. بر اساس این گزارش‌ها، شماری از مردم بر اثر تیراندازی نیروهای امنیتی زخمی و دو نفر کشته شدند. تجمع و تظاهرات امروز در حمایت از خیزش مردم ایران علیه جمهوری اسلامی و در محکومیت کشتار ماه پیش نمازگزاران در زاهدان انجام شده. تصاویری که می‌بینید ممکن است برای برخی بینندگان آزاردهنده باشد. بر مبنای ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال، مولوی عبدالحمید در سخنرانی امروز خود از تبعیض علیه اقلیت‌ها انتقاد کرد. حاضران پس از نماز جمعه راهی خیابان شدند و شعارهای ضد حکومتی سر دادند. این تظاهرات با برخورد خشن نیروهای امنیتی و شلیک گلوله به سوی مردم همراه شد. بر مبنای ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال، شهروندان معترض با بستن خیابان‌ها از حمله نیروهای امنیتی جلوگیری و با سرکوب مقابله کردند. بر اساس آخرین گزارش‌ها، اینترنت در زاهدان قطع شده است.
سلام جان مادیم جلو کشمش خیر برادرش ده کشم دوست یا بریتیش شیشه هشت هزار و چهارصد و یک زاهدان با تیر جنگی مردم زاهدان رو دارن میزنن. تصاویر زاهدان بود، اما مردم سراوان در غرب استان سیستان و بلوچستان هم امروز راهی خیابان شدند و شعارهای ضد حکومت سر دادند. نیروهای امنیتی با شلیک گلوله و گاز اشکاور به معترضان حمله کردند. فریبا بلوچ، فعال حقوق بشر از لندن همراه ما هستند. خانم بلوچ، ابتدا بیشتر از شما در رابطه با آنچه که امروز در زاهدان گذشت بشنویم. ببینید، همونطور که در ویدیوهای شما میبینیم، ویدیوها گویای همه چیز هستند. خب طبق در از اتفاقات چهار هفته قبل زاهدان، همه ما در جریان اتفاقات این چهار هفته قبل هستیم. اتفاقی که در روز جمعه 8 مهر اتفاق افتاد، جمعه‌ای که به جمعه خونین نامگذاری شده بود. بعد از اون تقریبا همه جمعه ها از اون چند هفته پیش، مردم بعد از اقامه نماز جمعه هر هفته بیرون از مصلی مسجد مکی تظاهرات کردن و شعارهایی سر دادن. و این هفته بر اساس گفته هایی که مولوی عبدالحمید در هفته گذشته داشتش و محکوم کرد سران مملکت رو، به خصوص خامنه ای رو که باید پاسخگو و مسئول هستن در قبال اتفاقاتی که در جمعه زاهدان افتاده بود. خب این اتفاقاتی که امروز افتاد قابل پیش بینی بود که در واقع یه جوری خشم نظام برانگیخته شده بود و همچنین انتظاری نداشتن که با این صراحت مولوی عبدالحمید بیاد صحبت کنه و در موردش بگه. و همونطور که ویدیوها حاکی از این هستن که دیروز به دست آرسن، تقریبا از 2 روز گذشته و حتی از دیروز کل نیروهای امنیتی در روزهای گذشته، نیروهای امنیتی و نظامی در قالب دسته های خودرویی اقدام به انجام یک مانورهای نظامی کردن که بیشتر واسه این بود که یک ترس و وحشتی در دل مردم ایجاد کنن، چون مردم تصمیم گرفته بودن که این جمعه به زاهدان برن و یک اعلام همبستگی، یک تجمع بزرگ برای
یک همبستگی بزرگ رو اعلام کنن و خب و هیچ کدوم از این مانورهای نظامیشون و این خودروهای نظامیشون مانع از رفتن مردم به زاهدان نشد و امروز دیدیم که 10,000 نفر از تمام شهرهای استان سیستان و بلوچستان به سمت زاهدان رفتن، با این که میدونستن چه اتفاقاتی ممکنه در انتظارشون باشه و چه اتفاقاتی ممکنه بیفته و با این که میدونستن که ممکنه مثل همون جمعه سرکوبی در پیش باشه، ولی باز هم رفتن و بعد از اقامه نماز با این که مولوی عبدالحمید باز هم مردم رو دعوت به یک تظاهرات مسالمت آمیز کرده بود و به آرامش دعوت کرده بود و گفته بودن که اگر هم تظاهرات میکنین در همین اطراف مسجد مکی باشه، ولی تقریبا نوجوان‌ها و جوان‌ها در همین خیابون‌های اطراف مسجد مکی به تظاهرات پرداختن. و نکته حائز اهمیتی که در این تظاهرات امروز خیلی مهم بود و میتونستیم ببینیم که نوجوان‌ها و جوان‌ها و بازم بچه‌ها بودن که در صف اول این تظاهرات بودن. ویدیویی به دست ما رسیده که شما هم نشون دادین که یکی از جوان‌ها دست‌هاش رو باز می‌کنه و به سمت نیروهای سرکوب میره و اولین کشته امروز هم یک نوجوانی بوده که بعضی میگن 12 ساله بعضی 14 ساله هست، اولین کشته امروز بوده. یعنی بچه‌ها هم دیگه هیچ عبایی و هیچ ترس با این که میدونستن در اعتراضات قبلی 14 تا کودک از دست دادیم، بازم امروز در صف اول بودن و دیگه در واقع میشه گفت مردم هیچ چیزی برای از دست دادن ندارن. مردمی که سالها فقر و رنج و محرومیت دیده بودن و سالها محروم بودن از همه چیز، تنها چیزی که ازش هیچ وقت محروم نبودن گلوله‌های جنگی بود که همیشه بر سرشون میبادی و امروز هم به همین شکل بوده. خانم بنظر کمتر از یک دقیقه در رابطه با سراوان هم برامون توضیح بدین که در اونجا هم امروز ما شاهد اعتراضات بودیم. بله بله، سراوان هم دقیقاً مثل اتفاقاتی که توی زاهدان افتاد در سراوان هم بودش و مردم بعد از مسجد اونجا در مسجد نور تجمع کردن، حتی نیروهای امنیتی اطراف مسجد نور رو احاطه کرده بودن، ولی مردم بازم بعد از نماز می‌بینیم که میومدن بیرون شعار میدادن و آمار متأسفانه به خاطر قطع وصل اینترنت آمار دقیق از زخمی‌ها و کشته‌ها نداریم، ولی وقتی که وصل میشه آمار میدن میگن که تعداد زیاد هستش ولی تعداد خاص نداریم. و میدونید مردم سراوان اتفاقا تو این چند روز علاوه بر اون خشم جمعه 8 مهر یه خشم جدید بهشون اضافه شده بود. دو سه روز پیش یک دختر بچه 8 ساله رو توی خیابون مامورهای حکومت به تیر زده بودن و کشته شده بود، یه دختر بچه 8 ساله که داشت میرفت به مدرسه و این خشم مردم رو دوچندان کرده بود. متشکرم از توضیحاتتون خانم بلوچ. متاسفانه وقتمون به پایان رسید. فریبا بلوچ، فعال حقوق بشر از لندن. شورای سازماندهی کارگران پیمانی نفت با انتشار بیانیه اعلام کرد جمعی از کارگران پروژه‌ای با عنوان صنعتگران نفت و گاز از فردا شنبه در همبستگی با مبارزات مردمی اعتصاب می‌کنند. این بیانیه برای اعتصاب سراسری فراخوان داده است. در همین رابطه همراه هستیم با پیمان شجیراتی، فعال کارگری از ترکیه. آقای شجیراتی، بیشتر به ما از این فراخوان اعتصاب که از طرف شورای سازماندهی اعتراضات کارگری منتشر شده بگید. با سلام به شما، فراخوانی که از کارگران پروژه‌ای منتشر شده علاوه بر اینکه تصریح کردند که در همبستگی با قیام مردم و در اعتراض به سرکوب و کشتار مردم دست به اعتصاب می‌زنند، برای موضوع مهم هم تاکید داره که هدف دیگه این اعتصاب که با ترک دست جمعی محل کار و بازگشت کارگران به شهرهای خودشون همراهه، ضربه به اقتصاد حاکمیت و قطع منابع درآمدی حکومت و از پای درآوردن حکومته. اما نکته اینجاست که کارگران پروژه عمدتا خب در بخش‌های غیر تولیدی مشغول به کارن، یعنی یا در حال ساخت و ساز و یا در واقع نصب تجهیزات و تأسیسات و آماده سازی اونها هستن. بنابراین واضحه که این بخش از کارگران اگر به شکلی کاملا یک دست و سراسری هم دست به اعتصاب بزنن و فعالیت در همه پروژه‌های در حال تأسیس رو تعطیل بکنن، هدفی که توی فراخوان بهش اشاره شده یعنی قطع کردن شاهراهای درآمدی حکومت محقق نمیشه. اما در حد قابل توجهی به بهره برداری رسیدن این پروژه ها رو به تأخیر میندازه و ضرر اقتصادی هنگفتی رو قطعا وارد میکنه. بنابراین این اعتصاب باید راهگشای ورود باقی بخش های اثرگذار و حساس‌تر صنعت نفت به اعتصاب باشه، چیزی که خود کارگران پروژه ای هم که باید اونها رو پر از در واقع تجربه سازماندهی اعتصابات دونست، اونها هم در فراخوانشون بهش اشاره کردن، اینه که از کارگران رسمی و غیر رسمی، فنی، ستادی و عملیاتی و بهره برداری هم خواستن که به این اعتصاب بپیوندن. بنابراین روشنه که روی پیوستن این بخش حساب ویژه‌ای باز کردن و چه بسا که به توافقاتی هم رسیده باشن.
این اتفاق اگر محقق بشه به این معنی که با پیشروی اعتصاب پروژه‌ها بخش اجرایی و تولیدی نفت و گاز و پتروشیمی هم به اعتصاب ملحق بشن، یک گام بزرگ رو به جلو خواهد بود که میتونه ضربه نهایی و کمرشکنی رو به حاکمیت وارد کنه. اما این گسترده تر شدن اعتصابات در کنار اعتراضات، فکر میکنید که به چه حمایت‌ها و لوازمی احتیاج داره؟ خب در شرایطی که الان کارگران فاقد تشکل‌های خودشون هستن و از طرف دیگه سایه سرکوب بالای سر کارگر وجود داره، نمونه آخرش بازداشت بیش از 250 نفر از همین کارگران پروژه‌ایه که در جریان اعتصابات 18 مهر اتفاق افتاد، بنابراین سازماندهی اعتصاب بسیار دشواره و کاری که این بخش از کارگران علی‌رغم فضای به شدت امنیتی و پادگانی حاکم بر مجموعه نفت در حال برنامه‌ریزی اون هستن قابل تحسینه و باید بالاترین حمایت‌ها از این اقدام اونها صورت بگیره. حمایت توده‌های مردم در حال مبارزه، دانش آموزان، دانشجویان، معلمان و سایر بخش‌ها از اعتصابات کارگری باید اشکال عملی‌تری به خودش بگیره و همینطور حمایت رسانه‌ای و پوشش خبری درست و واقعی و نه اخبار مخدوش و فاقد اعتبار کمک موثری خواهد. به طور کل چقدر شکل‌گیری اعتصاب برای تداوم این خیزش سراسری رو مؤثر می‌دونید؟ اگر کوتاه بفرمایید. گسترش اعتصابا ولی اینکه حتی با خواستهای اقتصادی و معیشتی هم به عرصه بیاد چند کارکرد مهم داره. اول اینکه برای خود کارگران تمرینی است برای قدرتگیری و از طرفی خودباوری ناشی از اتحاد و همبستگی درونی رو به دنبال داره و تدریجا میتونه اونها رو برای اعتصابهای سراسری و فراگیرتر مهیا بکنه. از منظر روانشناسی اجتماعی هم خب اثرات مستقیمی بر تربیت روحیه مبارزه جمعی و عمومی جاری مردم داره. فاصله و خلأ جداماندگی مبارزه در خیابان و محیط کار رو تا حدی پر میکنه، مبارزه عمومی رو تقویت و تداوم میبخشه و در حقیقت چشمانداز سرنگونی رو روشنتر خواهد کرد. از طرف دیگه ترس و وحشت دوچندانی رو به اصطلاح به جان حکومت میندازه، نگرانی حاکمیت از گسترش اعتراضات رو بیشتر میکنه. این موضوع قطعا روی تحلیل رفتن قوای روانی و ذهنی و حتی سرکوبگری حکومت تاثیر خواهد گذاشت. بسیار متشکرم از توضیحاتتون. پیمان شجریاتی فعال کارگری از ترکیه همراهمون بودید. همزمان با 40 کشته شدن نیکا شاکرمی، دختر 16 ساله‌ای که در تظاهرات ضد حکومتی کشته شد، شبکه خبری CNN دیروز گزارش تحقیقی درباره آخرین ساعت‌های زندگی نیکا شاکرمی پخش کرد. در گزارش CNN، دستگیری نیکا شاکرمی به دست ماموران حکومتی پیش از قتل مورد تأکید قرار گرفته. مشتبه پور محسن گزارش می‌دهد. کابوس پیکر یک جانباخته خیزش سراسری بر سر نظام. 40 روز بعد روستای حیات الغیب، آرامگاه نیکا شاکرمی که قرار بود 46 کیلومتر آن سوتر در خرم‌آباد دفن شود، اما ماموران امنیتی پیکر او را ربودند و در اینجا به خاک سپردند. دختر 16 ساله‌ای که به دست نیروهای امنیتی کشته شد، اما مقام‌های جمهوری اسلامی او را در خبرهای رسمی خودکشی کردند. حالا شبکه CNN در گزارش اختصاصی به آخرین لحظات زندگی او پیش از دستگیری پرداخته، با بررسی حدود 50 ویدیو و گفتگو با 6 شاهد عینی. دختری که مقام‌های قضایی مدعی‌اند به خاطر افسردگی خودکشی کرده، طبق ویدیویی که اکانت توییتری 1500 تصویر منتشر کرده، ساعت 7 و 13 دقیقه غروب 29 شهریور ماه علیه خامنه‌ای شعار سر داده بود. در اینجا نزدیکی پارک لاله تهران با هجوم نیروهای امنیتی او فرار کرد و از بلوار کشاورز به خیابان وصال شیرازی رفت. اینجا ساعت 8 غروب برای آخرین بار از تلفن همراهش تماس گرفت. CNN ویدیوی اختصاصی از لحظاتی پیش از بازداشت نیکا رو منتشر کرده. وقتی نیکا داره از دست مامورا فرار میکنه و بین ماشین‌ها فریاد میزنه تکون نخور، تکون نخور. کسی که این ویدیو رو گرفته به CNN گفته با چشمای خودش دیده چند مامور قوی جسه نیکا رو گرفتن، انداختن توی ماشین و با خودشون بردن. ساعت 8:37 غروب سه‌شنبه 29 شهریور ماه. در روایت ساختگی نظام اما، او بر اساس این تصاویر ادعایی ساعت 12:02 شب وارد یک ساختمان تجاری نیمه کاره شد و خودش را از آن بالا به زمین پرت کرد. خبرگزاری قوه قضاییه با انتشار برگه‌های بازجویی از نزدیکان نیکا
اعترافهای اجباری را اصل قرار داده و نتیجه گرفته که او خودکشی کرده. میزان با انتشار این تصویر مدعی شده. نیکا ساعت 4:57 دقیقه صبح چهارشنبه 30 شهریور ماه به مادرش پیام داده و گفته تقصیر هیچ کس نبود و بعد احتمالاً در این سناریو خودکشی کرده. دختری پرشور که علیه دیکتاتور برخواسته از دست ماموران فرار می‌کند و حدود 5 ساعت در یک ساختمان نیمه کاره می‌ماند و بعد خودش را می‌کشد. این فیلمنامه حتی در دسته‌بندی فیلم‌های تخیلی هم نمی‌گنجد، چون فیلم تخیلی هم قواعد خاص خودش را دارد. این مدرک همانقدر میتواند واقعی باشد که پست‌های کانال تلگرامی سارینا اسماعیل زاده بود وقتی پس از کشته شدنش به دست ماموران امنیتی ادیت شد. قوه قضاییه برگه بازجویی که از همکلاسی‌های نیکا را منتشر کرده که در آن او میگوید نیکا از ارتفاع لذت میبرد. پس جمهوری اسلامی به این نتیجه رسیده که او خودکشی کرده، آن هم با ضربات متعددی که جسم سخت بر سرش کوبیده. گزارش CNN و گفته های شاهدان عینی سخنان یکی از دوستان نیکا را که به خاله‌اش آتش شاکرمی خبر دستگیریش را داده بود تایید می‌کند. از ساعت 8:37 دقیقه شب 29 شهریور ماه مسئولیت جان نیکا بر عهده دستگاه سرکوب جمهوری اسلامی است، دستگاهی که به اعتقاد بسیاری از این شهروندان نیکا را کشته. مقاومت حاضران در مراسم 40 نیکا در مقابل ماموران امنیتی که تنها راهشان همین پل بوده، جنگ بر سر حقیقت است. آنها سفیران دروغ را در خود نپذیرفتند و سرود محلی جنگ سر دادند. و کسی را مسئول این جنایت خواندند که این روزها در جای جای ایران نامش به عنوان متهم فریاد می شود. مردمی که حتی مویه هایشان در گیسپران طعم خشم داشت. برای دختری که روزی نگران این بود که به صدایش که سلطان قلب‌ها را می‌خواند نخندند، اما حالا خودش سلطان قلب‌های این مردم شده. کسانی که نیکا را شهید موسم جنگ و خون می‌خوانند و در خیابان‌های بروجرد یادش را گرامی می‌دارند. نیکا جان انتقامتو می‌گیریم. همزمان در جای جای ایران نام او و خنده هایش زنده مانده. وقتی به قول میلان کندرا نویسنده چک، ستیز انسان با قدرت ستیز حافظه با فراموشی است. مشتبه پور محسن، لندن. گوگل اعلام کرد برنامه روبیکا در ایران بدافزاری جاسوسی به شمار می آید. سرویس حفاظتی گوگل به کاربران هشدار داده نرم افزار روبیکا توانایی به خطر انداختن امنیت آنها را دارد، چرا که می تواند از داده های شخصی افراد از جمله پیامک، عکس، پیام صوتی و سابقه تماس ها جاسوسی کند. رسانه های حکومتی و وابسته به سپاه پاسداران برنامه روبیکا را به عنوان جایگزینی داخلی برای اینستاگرام معرفی و تبلیغ می‌کنند. همزمان وبسایت خبری اینترسپت آمریکا در گزارش تحقیقی می‌گوید جمهوری اسلامی تلفن همراه معترضان و مخالفان خود را ردگیری و کنترل می‌کند. در این گزارش تحقیقی گفته شده حکومت ایران ابزارهای بسیار دقیق‌تر و پیچیده‌تری در دسترس دارد. بخشی از این ابزار کنترل داده‌ها از طریق سیستمی به نام سیام که سازمان تنظیم مقررات و ارتباطات رادیویی در اختیار دارد انجام می‌شود. سیام یک سامانه کامپیوتری است که ابزارهای گسترده‌ای را برای دستکاری، ایجاد اختلال و نظارت بر استفاده مشتریان از تلفن‌ها در اختیار نهادهای حکومتی قرار می‌دهد. در رابطه با همین اخبار، داوود سجادی، کارشناس اینترنت و امنیت سایبری از ونکوور همراه ما هستند. آقای سجادی، ابتدا از همین گزارش نشریه اینترسپت شروع بکنیم که گفته جمهوری اسلامی بر تلفن‌های همراه مشترکانش نظارت می‌کنه، اونها رو ردیابی می‌کنه. ابعاد این نظارت به چه صورته؟ درود عرض ادب خدمت شما بینندگان عزیز، ممنون از دعوتتون و عرض تسلیت خدمت همه خانواده‌های داغدار
داخل ایران. در خصوص گزارش اینترسپت، خب ما میدونستیم که در واقع نیروهای امنیتی اطلاعاتی داخل ایران به روش‌های مختلفی در واقع کاربران رو در اینترنت و حالا شبکه‌های مخابراتی معمولاً ترک می‌کنن. این چیز جدیدی شاید نباشه، ولی گزارش اینترسپت یک ابعاد خیلی جدیدی رو از این ابزار و حالا این سیستم سیام نشون میده. گویا این اطلاعات رو که در واقع اینترسپت برای تهیه این گزارش استفاده کرده، از طریق حالا یک گروه هکری که یه مجموعه از این مستندات رو تهیه کردن، حالا به دست آوردن و در اختیار اینترسپت گذاشتن، تدوین کرده. خب ما میبینیم این سامانه بیش از 40 قابلیت مختلف رو در اختیار حالا سازمان تنظیم مقررات رادیویی مشخصاً و حالا نهادهای امنیتی قرار میده، و اینکه میتونن ببینن کاربران در کجا، در چه زمانی و به چه نحوی با همدیگه در ارتباط بودن. در کنار این، خب بحث قابلیت ترک کردن گوشی ها نه الزاماً سیم کارت رو کاملا برای اینها فراهم میکنه با جزئیات خیلی پیچیده، و همچنان که در واقع تو گزارش درس شده که میتونه کاربران رو در واقع مجبور کنه که گوشی خودشون رو سویچ کنن، یا در واقع از طریق اون سیستم مخابراتی سویچ بشه به نسل قدیمی تر مثل نسل 2. شون حالا نسل 3 و 4 موبایل معمولا یک سری قابلیت‌های برای حفاظت از حریم خصوصی کاربران دارن، ولی نسل‌های قدیمی‌ترین بحث رمزنگاری وجود نداره و این قابلیت شنود و ترک کردن کاربران خیلی زیاده در این حالت وجود داره. یه بخشی که خیلی شاید نگران کننده باشه، این بحثی هستش که این در واقع پلتفرم این قابلیت ترک کردن اینکه کاربران در چه زمان‌هایی به چه وای‌فای نتورک‌هایی وصل شدن، به چه آی‌پی آدرس‌هایی وصل شدن، همه این جزئیات رو از طریق حالا یه سری قابلیت‌های در اختیار نهادهای امنیتی میتونه قرار بده و سازمان تنظیم مقررات، و این میتونه اونجا در واقع خیلی خطرناک باشه که از طریق حالا در واقع کورولیت کردن این اطلاعات، اینها میتونن بفهمن که کاربران دارن بعضن از چه وی پی ان های استفاده میکنن، به چه وبسایت‌هایی وصل میشن. چون چندی پیش هم این بحث بود که استفاده از وی پی ان رو می‌خواستن در واقع جرم انگاری کنن، و این میتونه مشکلات زیادی رو در واقع برای هموطنان عزیزمون ممکنه به همراه داشته باشه. از اون طرف اپلیکیشن روبیکا هم گوگل گفته که یک بدافزار جاسوسی هست، در این رابطه هم برامون بیشتر توضیح میده. ببینید، این داستان روبیکا و حالا اپلیکیشن های داخلی یه چیز جدیدی نیست. خب به خاطر بحث محدودیت هایی که روی پلتفرم های مثل گوگل پلی استور وجود داشت، ما میدونیم پلتفرم های مثل کافه بازار خیلی در داخل ایران مورد استفاده قرار میگرفت، و گزارش‌ها و صحبت‌های خیلی زیادی هم بود این نرم افزارها و ابزارهایی که تو این پلتفرم‌ها داره در واقع گسترش پیدا می‌کنه، که روبیکا هم یکی از اینها. در واقع روبیکا بیشتر میشه گفت سر اون کوه یخه. یک حجم زیادی از این نرم افزارهایی رو ما داریم که بدافزار هستن. گزارش‌های خیلی زیادی انجام شده توسط نهادهای در واقع خارج از ایران و در داخل ایران. خارج از ایران، کاسپرسکی گزارش مفصلی داشت که در مورد اینکه ایران یکی از کشورهایی هستش که بیشترین حجم بدافزار رو روی سیستم‌های موبایلش داره. در خود ایران متخصصانی مثل محسن طهماسبی و افراد دیگه گزارش خیلی دقیقی رو ارائه دادن در مورد اینکه چه به حجم بالای بدافزار در پلتفرم‌های مثل کافه بازار وجود داره، و اینها داره به حجم زیادی در که به ایران روی گوشی‌های مختلف کاربران نصب میشه، حالا به عنوان تبلیغ افزار یا شارژ کردن هزینه‌هایی که شاید کاربران از اینها خبر ندارن. و متاسفانه هیچ نظارتی هم روی نیست، نه از طرف خود تولید کنندگان، نه از طرف نهادهای امنیتی، و در یه سری بزنگاهای خاصی مثل در واقع همین شرایط فعلی ممکن است همین نرم افزارها به عنوان ابزارهای جاسوسی هم در کنار ابزاری مثل سیام استفاده بشه، و در واقع اون بحث حریم خصوصی کاربران کاملا زیر پا گذاشته بشه. متشکرم از توضیحاتتون. داوود سجادی، کارشناس اینترنت و امنیت سایبری، از ونکوور همراهمون بودید. حمایت و ابراز همبستگی ایرانیان خارج از کشور با خیزش سراسری در ایران ادامه دارد. ایرانیان مقیم اوکراین امروز بار دیگر در کیف تجمع کردند و با معترضان در کشور ابراز همدلی کردند. حاضران در این گرده همایی همچنین حمایت نظامی جمهوری اسلامی از روسیه در حمله به اوکراین را محکوم کردند. سلام عرض می کنم. اینجا اوکراینه، ایرانی های مقیم اوکراین هم با وجود اینکه زیاد نیستن به واسطه جنگ، همبستگی خودشونو با مردم ایران دارن نشون میدن و از طرفی همبستگی خودشونو با ملت اوکراین، و کاملا میگن که ما هیچ تفکری نسبت به جنگ و هیچ دوست داشتنی نسبت به جنگ نداریم و اصلا راضی نیستیم که جمهوری اسلامی پهباد میده به روسیه و بسیار مخالف جنگی.
ایرانیان مقیم اوکراین همچنین در این گرده همایی اعتراضی در همبستگی با مردم اوکراین سرود ملی این کشور را خواندند. سازمان میراث فرهنگی ایران در آستانه 7 آبان روز کوروش بزرگ از تعطیلی پاسارگاد و تخت جمشید از پنجشنبه تا شنبه خبر داد. در اطلاعیه این سازمان به مصوبه شورای امنیت کشور اشاره و گفته شده تعطیلی پاسارگاد به دلیل حفظ امنیت گردشگران انجام می شود. در سالهای گذشته و همزمان با 7 آبان شمار زیادی از دوستداران کوروش بزرگ راهی پاسارگاد می شدند یا پیرامون آن تجمع می کردند. اقدامی که با تهدید و برخورد نیروهای امنیتی همراه می شد. در خبر فوری اعتراضات ایران در نشست هفته آینده شورای امنیت سازمان ملل متحد بررسی می شود. در خبری که دقایق پیش منتشر شد، خبرگزاری رویترز در گزارش گفته آمریکا در نظر دارد اعتراضات سراسری در ایران را در نشست شورای امنیت سازمان ملل مطرح کند. به گفته رویترز این نشست این هفته برگزار می شود و هدف از این اقدام مطرح کردن اعتراضات ایران در تریبون جهانی سازمان ملل است. و ما در ادامه با هم تعدادی از پیام‌های صوتی شما را بشنویم که برای ما از خیزش سراسری علیه جمهوری اسلامی در کشور گزارش کردید. درود بر شما. 2-3 تا از آشناهای ما رو گرفتن، 2 تا دختر یه دونه پسر. خانواده ها به شدت نگرانن، دنبال اینا میگردن و یه چیز خیلی اصلا دیوونه وار منو دیوونه کرده. اینا بهشون گفتن که اصلا اینا حق ندارن وکیلی داشته باشن برای این پروسه بازداشتشون، زندانشون، هرچی. اصلا حق داشتن وکیل ندارن. یعنی این حکومت آخوندی میخواد که سری سر و همه قضیه رو در رابطه با اینایی که دستگیر کرده سر هم بیاره، کاملا بدون قانون، بدون انسانیت، بدون شرافت، بدون هیچ چیزی. این حکومت داره با زندگی و روان و روح انسان‌ها و ما داره بازی میکنه. اصلا آدم نمیدونه چی بگه. ممنون از شما. من از تهران هستم. میخواستم 2 تا پیام و خدمتتون بگم که به عنوان یه ایرانی، به عنوان یه هموطن، که برام خیلی عجیبه که چرا این فوتبالیستا، حالا هنرمندا، به یه طرحی که اصلا من نمیدونم توی این شرایط چرا اینقدر سریال میسازن. مملکت ما ریخته به هم، همه چی تو آستانه نابودیه، ولی میبینیم که بازیگرا بازیشون رو میکنن، فوتبالیستا فوتبالشون رو بازی میکنن. و این به چه معنیه؟ این خودش یه بی‌احترامی توی این شرایط کشت و کشتار و خونی. اینا میخوان برن پرچم خونین ایران رو بالا ببرن، حتی اگه جام جهانی هم ببرن هیچ ارزشی دیگه نداره. و من امیدوارم که اینا خودشون اعلام کنن که بازی نمی کنن. دو اینکه توی این همه عنوانهایی که برده میشه از این اتفاقایی که توی این چند سال اتفاق افتاده، چرا یه یادی از کشتی سانچی نمیشه که اینجوری به اون فجیعی وحشتناکی اون کشتارم اینا توش دخیل بودن؟ سلام،
با سلام، من با فوتبالیستای عزیز کشورم خواستم یه حرفی رو در میون بذارم که بهشون بگم عزیزای من، جوانان محبوب و عزیز، با بازی کردن و خوشحالی نکردن بعد از گل هیچ مشکلی از وضعیت الان ایرانمون حل نمیشه. حرکت‌های نمادین اصلا فایده‌ای نداره و درد این ملت بزرگ رو کم نمی‌کنه. وقتی شما از مردم میشید که به باور برسیم. خدا رو شکر پشتوانه مالی شما که از کارگران هفت تپه خیلی خیلی بهتره. پس مردم رو دریابید و با مردم متحد بشین. قربون همتون برم. به امید پیروزی، زن زندگی آزادی. این پوشش ویژه خیزش سراسری ایرانیان علیه جمهوری اسلامی است و ما با تازه ترین خبرها از حضور اعتراضی شما در خیابانهای ایران همراهتون هستیم. خیزش سراسری ایرانیان علیه جمهوری اسلامی ادامه دارد. امشب هم مردم در شهرهای مختلف کشور راهی خیابان شدند و با سر دادن شعارهای ضد حکومتی یا به صدا درآوردن ممتد بوق خودروها به شرایط سیاسی و امنیتی حاکم بر کشور اعتراض کردند. معترضان از گلشهر کرج تا سنندج و از تهران سر تا مریوان و میانداب به خیابان آمدند و علیه خامنه ای و دیکتاتوری و جمهوری اسلامی شعار دادند. میانداب، 6 آبان، تظاهرات ضد حکومتی. ما همه با هم هستیم. شش آبان میانداب. اعتراضات ایران در نشست هفته آینده شورای امنیت سازمان ملل متحد بررسی می شود. در خبری که دقایقی پیش منتشر شد، خبرگزاری رویترز در گزارشی گفته آمریکا در نظر دارد اعتراضات سراسری در ایران را در نشست شورای امنیت سازمان ملل مطرح کند. به گفته رویترز این نشست این هفته برگزار می شود و هدف از این اقدام مطرح کردن اعتراضات ایران در تریبون جهانی سازمان ملل است.
فیروزه جابانی همکارم در استودیو همراه ماست، اخبار اعتراضات رو لحظه به لحظه داره دنبال میکنه. فیروزه، امشب هم میبینیم که اعتراضات همچنان ادامه داره، 43 روز از اعتراضات سراسری در ایران داره میگذره، امشب هم مردم به خیابان اومدن، خیزشی که به نظر میرسه توقفی هم نداره و هی محکمتر داره ادامه پیدا میکنه. همینطور که خودت اشاره کردی در آذربایجان غربی ما امروز میاندواب رو داشتیم که دیدیم چقدر تجمع داره گسترده میشه، جوانان به خیابان آمدن، شعارهای علیه حکومت سر دادن، شهرهایی رو ما میبینیم حضورشون هی داره پررنگتر میشه، مثل درود در لرستان یا بوکان هی ما میبینیم داره حضورشون پررنگتر میشه، جوانان آتش روشن میکنن در سنندج، بعد در یک بخشی از سنندج در آبیدر سنندج هم ما امروز تصاویری دریافت کردیم مربوط به امشب هستش که زنان و مردان دور آتش کنار هم میرقصن، رقصی که نشون میده هم با هم بودنشون رو، هم مصمم بودنشون رو که دور آتش پا بر زمین میکوبن و هم دیگر رو حمایت میکنن. این حمایتی که در تصاویر ما میبینیم بی نظیره، این حمایت و اتحادی که مردم دارن با هم بی نظیره و واقعا هم دیدیم در یک تصویری که گفتن ما داریم پیروزی رو جشن میگیریم، این حضور مردم در کنار هم بودن، این که پای پس نمیکشن از مطالباتشون، این بخشی از این پیروزی هستش که دارن به هم دیگه نویدشون رو میدن، یعنی فراتر از این روزها رو دارن مردم میبینن، جلوتر دارن میبینن و در تصاویر این رو به هم میگویند. ببینیم بخش دیگری از تصاویر رو مربوط به امشب، برمیگردیم باز بیشتر با هم صحبت میکنیم. جمعه 6 آبان محله سعادت آباد. موتورهای اسنپ هم همینجوری دارن تو کوچه از بالا میرن پایین، از پایین میان بالا. اعتراضی کرج گوسر. نه فیروز، در عراق هم امشب ما شاهد تجمعات اعتراضی بودیم بعد از اون که خبر کشته شدن مهرشاد شهیدی اومد که در تجمعات اعتراضی در عراق کشته شد. در واقع ممانعتی که ماموران امنیتی داشتند که نذاشتن مراسم یادبود او مقابل محل کار او، تجمعی که قرار بود برگزار بشه برگزار نشد، تجمع متفرق شدن مردم، ولی همچنان تجمعای پراکنده خودشون رو داشتن علارغم این تشدید حضور. حتی بعضی از تصاویر رو من دیدم دقایقی پیش
بیشتر رسانه‌ای شده بود که بعضی از دوستان نزدیک او با بادبادک‌های سیاه با شمع‌های سیاه تونسته بودن خودشون رو به محل اون رستورانی که او کار می‌کرد ببرن. ببین در بخشی از شعارهای شبانه در جاهای دیگری از ایران، مثلا در اصفهان یا همینطور که دیدیم در تهران، علاوه بر مرگ بر دیکتاتورها یک شعارهایی رو می‌شنویم که نشان از همراهی و اتحاد دیگر مردم در دادخواهی میده. در اصفهان فریاد زده بودن هر یک نفر کشتشه 1000 نفر پشتشه. الان ما دیدیم در این 43 روز هر یک نفر که چون مهرشاد در اوج جوانی در شور زندگی جان خودش رو از دست داده، 1000 نفر پشتشن. در رسانه های اجتماعی می نویسن، در خیابان نامشون رو می آورن، در روی بر روی دیوارها می نویسن، بنرهاشون رو درست می کنن و نمی گذارن که این بار این خونهایی که به ناحق ریخته شده، این ضرب و جرحایی که جوانان رو به جایی که ستایش کنه حکومت آنچنان مورد ضرب و جرح قرار داده که جان خودشون رو از دست دادن، جوانی سرمست از زندگی و جوانانی چون مهرشاد، قرار نیست که این بار این اتفاق به فراموشی سپرده بشه، نه ببخشن نه فراموش کن. این هستش که ما وقتی میبینیم در عراق مردم به یاد مهرشاد شمع روشن میکنن یا به خیابان میان، در اصفهان میشنویم که مردم میگن قرار نیست که هر یه نفر کشته بشه، تنها بمونه، 1000 نفر پشتشه. و در 40 همین افراد کشته شده هم بار دیگه میبینیم مردم در همون شهر یا شهرهای دیگه به خیابان میان و همراهی میکنن و خانواده ها فقط سوگوار نیستن، دادخواهن، شکل دیگری از اعتراض رو دارن. ببینیم عراق رو و چند شهر دیگر رو امشب. در خبر فوری، جوانان محلات تبریز در بیانیه از برخورد کمیته انضباطی دانشگاه این شهر با دانشجویان معترض و تهدید آنها به اخراج و تعلیق خبر داده و از مردم تبریز دعوت کرده فردا شنبه در حمایت از دانشجویان در محلات اطراف دانشگاه‌ها و دبیرستان‌های تبریز تجمعات اعتراضی برگزار کنند. اما با وجود تعطیلی دانشگاه‌ها در روز جمعه، امروز در خوابگاه و محوطه کوی دانشگاه بعضی دانشگاه‌ها از جمله تبریز و هرمزگان تجمع اعتراضی برگزار کردند و شعار زن، زندگی، آزادی و مرگ بر دیکتاتور سر دادند. Yeah. Hello. Go you go.
بر مبنای گزارش‌ها و ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال، ماموران امنیتی در جریان راهپیمایی امروز زاهدان به سوی معترضان تیراندازی کردند. بر اساس این گزارش‌ها، شماری از مردم بر اثر تیراندازی نیروهای امنیتی زخمی و دو نفر کشته شدند. تجمع و تظاهرات امروز در حمایت از خیزش مردم ایران علیه جمهوری اسلامی و در محکومیت کشتار ماه پیش نمازگزاران در زاهدان انجام شده. تصاویری که می‌بینید ممکن است برای برخی بینندگان آزاردهنده باشد. ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال، مولوی عبدالحمید در سخنرانی امروز خود از تبعیض علیه اقلیت‌ها انتقاد کرد. حاضران پس از نماز جمعه راهی خیابان شدند و شعارهای ضد حکومتی سر دادند. این تظاهرات با برخورد خشن نیروهای امنیتی و شلیک گلوله به سوی مردم همراه شد. بر مبنای ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال، شهروندان معترض با بستن خیابان‌ها از حمله نیروهای امنیتی جلوگیری و با سرکوب مقابله کردند. بر اساس آخرین گزارش ها اینترنت در زاهدان قطع شده. مردم سراوان در غرب استان سیستان و بلوچستان هم امروز راهی خیابان شدند و شعارهای ضد حکومتی سر دادند. نیروهای امنیتی با شلیک گلوله و گاز اشکاور به معترضان حمله کردند. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
رحیم بندویی عضو حزب مردم بلوچستان از لندن همراه ما هستن. آقای بندویی، از جمعه خونین در زاهدان تا همین امروز که داریم صحبت میکنیم، استان سیستان و بلوچستان صحنه درگیری ها، ناآرامی ها بوده. ماموران امنیتی خیلی با خشونت با مردم برخورد میکنند. کمی ابتدا بیشتر ما بگید که امروز در زاهدان چه گذشت؟ ببینید، همچنان که این شعار زن زندگی آزادی در سرتاسر ایران و جهان به آنچنان نقطه عطفی رسیده است که همه را حیرت زده کرده است، متاسفانه جمعه سیاه زاهدان، جمعه خونین زاهدان هم یک نقطه عطفی در روابط اجتماعی مردم بلوچ در استان سیستان و بلوچستان شده است. امروز در زاهدان برخلاف در واقع تصوری که جمهوری اسلامی داشت، کلی راه ها رو بسته بود و اجازه نمیدادند شب گذشته یا روز گذشته به هر حال کسانی که اعلام همبستگی کرده بودند با مولوی عبدالحمید، پس از آنکه مولوی عبدالحمید به هر حال آقای خامنه ای رو به عنوان عامل اصلی این کشتار قلمداد نمود و بعداً مورد توهین قرار گرفت و به هر حال کلی هم تهدید شد، خب این باعث شد که یک همبستگی بسیار وسیع و گسترده از سرتاسر بلوچستان و حتی از اون قسمت‌های بلوچستان در بلوچ نشین که در استان‌های مجاور هرمزگان و کرمان و خراسان هم هستند، کسانی اعلام همبستگی کردند و به اضافه اینکه اومدن به این مسئله مصلی زاهدان. امروز در واقع بیش از حدود 100 هزار نفر جمع شده بودند اونجا و مولوی در ابتدای صحبت‌های خودش اتفاق نکته خیلی جالبی رو مطرح کرد که مورد دقت مردم قرار گرفت. اولا به نظر من این بسیار مهم بود که یک نفری در هر صورت با توجه به اینکه جمهوری اسلامی ایران الان به دنبال ایجاد جنگ مذهبی است، همچنان که به هر حال اون مسئله تجزیه طلبی رو به عنوان یک موضوعی برای کشتار مردم قرار داده است و در ارتباط با این جنگ مذهبی هم برحال مسئله شاهچراغ هم خدمتون در حضور خاطرتون هم هست، برحال اونجا کسی به مولوی لقب امیرالمومنین داده بودن که چه جالب ایشون مطرح کردن که من از این القاب خوشم نمیاد و نمیخوام از این کلمات استفاده بشه. این بسیار جالب بود. وانگه نکته دیگری مورد توجه قرار گرفت تأکید ایشون بر مسئله حقوق بشر و حقوق شهروندی بود بر اساس اون تعویضاتی که مطرح می‌کردن و تأکید داشت رو این مسئله که این مسئله حقوق شهروندی برای تمام ایرانیان فارغ از دین و مذهب و آیین و نژاد و به اصطلاح اون چیزیشون موقعیت جنسیتیشون در واقع باید رعایت بشه. این باعث شد که به هر حال مردم بر اساس آنچه که قبل هم آمادگی داشتن ریختن بیرون و متاسفانه همچنان که در اخبار شما مطرح شده است به درستی مورد رگبار تیرهای جنگی قرار گرفتند، بسیاری زخمی شدند. به هر حال دو نفر تایید شده است ولی در صورت توی سوشل میدیا سخن از 7 8 10 نفر داره میشه به این شکل دارن مطرح میکنن که کشته شدند. و نکته دیگری هم که در واقع خیلی هم مهم هست در این رابطه باید بهش اشاره شد این مسئله است که اینا انتظار داشتن بعد از اینکه فرمانده انتظامی زادن و رئیس کلانتری 16 رو در واقع عزل کرده بودن از سمتشون، مولوی عبدالحمید مثلا یک تشکر بکنه و خیلی هم کوتاه بدرست که مطرح کردن نه خیر، من خواهان این بودم یا ما مردم بلوچ خواهان این بودیم که یک کمیسیون حقیقتیاب باید تشکیل بشه و کسانی که در ارتباط با این کشتار و قتل عام به جمعه سیاه خونین زادن دست داشتند و نقش داشتند از آمران آمدان باید محاکمه و مجازات بشن، نه اینکه دو نفر رو در واقع عزل کردید. با این عزل شدگان با توجه به اینکه از نیروهای نظامی هستند، متاسفانه در بلوچستان تماماً کلا نیروهای نظامی امنیتی مسئولیت قضایی دارند، هرگز پاسخگو در مقابل قوه قضاییه نخواهند بود و این کسان رو در واقع میفرستند جای دیگه به عنوان اینکه عزل کردند و به هر حال به جای دیگه میفرستند اونجا دوچار برخورد از این سری امتیازات خواهند شد. به همین دلیل نارضایتی خودش رو مولوی عبدالحمید از این قضیه نشون داد و مردم هم به تبع با توجه به آمادگی داشتن خب مسلماً در خیابان ها ریختند، خیابان ها رو به هر حال در واقع حاضر شدن در خیابان ها و متاسفانه باز هم مورد هجوم قرار گرفتند همچنان که شما به هر حال مطرح فرموده بودید. خیلی کوتاه در رابطه با سراوان هم برامون بگین که امروز اونجا هم شلوغ شده بود. بله، نه تنها سراوان، اتفاقا جای دیگه سخن از ایران شهر هم هست و به اضافه یک منطقه که یه جایی که به اسم آشار هست، جکیگوان هست، تظاهرات اونجا هم برگزار شده. ولی در ارتباط با سراوان فراموش نکنیم با توجه به اینکه
اون کودک دبستانی، دختر کودک دبستانی بنا رقیبی در واقع با تیر مستقیم جنگی این جانیان به شهادت رسیده بود، خب کاملا طبیعی است که مردم بیش از آن چه که از قبل آمادگی داشتن عصبانی شده بودن در این رابطه و در تظاهرات سراوان هم به هر حال تعداد بسیار انبوهی از مردم شرکت کرده بودند و کاملا هم اونجا هم به رگبار بستند مردم رو و خبر از کشته شدن مردم در اونجا هم هست، زخمی شدگان هم بسیار زیاد هستند و این مسئله همچنان ادامه دارد. یعنی مسئله اساسی بسیار رسته. بله، متشکرم از توضیحاتتون آقای بندوی. رحیم بندوی عضو حزب مردم بلوچستان از لندن همراهمون بودین. سازمان پزشکان جبهه ملی ایران از خشونت افسار گسیخته حکومت ایران علیه معترضان و جامعه پزشکی کشور نوشته و آن را محکوم کرده. این سازمان در بیانیه‌اش نوشته حکومت ایران علاوه بر برخورد ددمنشانه با مردم معترض، در برخورد سخیف جامعه پزشکی حق طلب در شهرهای مشهد، شیراز و تهران را هم سرکوب کرد. سازمان پزشکان جبهه ملی ایران خواستار آزادی دستگیر شدگان شده و نوشته حاکمیت باید به زودی به خاطر این تعدیها پاسخگوی ملت ایران باشد. سازمان گزارشگران بدون مرز با ابراز نگرانی از تحریم‌های جمهوری اسلامی علیه رسانه‌های فارسی زبان خارج از کشور از جمله ایران اینترنشنال، تلاش‌های حکومت ایران برای ساکت کردن این رسانه‌ها را محکوم کرد. گزارشگران بدون مرز با اشاره به تشدید اقدامات جمهوری اسلامی در سرکوب رسانه‌های آزاد و مستقل، از نقض حقوق و تهدید آنها و روزنامه‌نگارانشان نوشته. این سازمان مدافع آزادی بیان با این رسانه‌ها ابراز همبستگی کرده. سازمان میراث فرهنگی ایران در آستانه هفتم آبان روز کوروش بزرگ از تعطیلی پاسارگاد و تخت جمشید از پنجشنبه تا شنبه خبر داده است. در اطلاعیه این سازمان به مصوبه شورای امنیت کشور اشاره و گفته شده تعطیلی پاسارگاد به دلیل حفظ امنیت گردشگران انجام می شود. شورای سازماندهی کارگران پیمانی نفت با انتشار بیانیه اعلام کرد جمعی از کارگران پروژه‌ای با عنوان صنعتگران نفت و گاز از فردا شنبه در همبستگی با مبارزات مردمی اعتصاب می‌کنند. این بیانیه برای اعتصاب سراسری فراخوان داده است. ستار رحمانی فعال کارگری از لندن همراه ما هستند تا همین خبر رو مورد بررسی قرار بدیم. آقای رحمانی، همونطور که شنیدیم شورای سازماندهی اعتراضات کارگری بیانیه‌ای رو صادر کرده، کمی بیشتر در رابطه با همین بیانیه برامون توضیح بدیم. فراخوان برای روز شنبه هفته آبان در اولین بیانیه از طرف مدیریت مرکز کمپین کارگران پروژه نفت و گاز داده شد و به دنبال اون شورای اعتصابات و اعتراضات کارگران نفت و گاز از این بیانیه حمایت کردند و در حقیقت این شورا که قبلا هم هشدار داده بود در صورتی که کارگرانی که دستگیر شدن آزاد نشن ما به اعتراضات خودمون ادامه میدیم، همینطور بخش رسمی کارگران نفت که بیشتر از خانواده شهدا و اینا هستن، اینها هم اعتراض کرده بودن به این مسئله و در این بیانیه به طور مشخص این روز رو انتخاب کردن برای اعتصاب سراسری، اعتصاب سراسری کارگران پروژه‌ای، پیمانی و همینطور کارگران نفت. یعنی اگر به این صورت حساب بکنیم جزیره خارک که مرکز تولید نفت برای فروش کشورهای خارجی هست، اگر اونها هم به این اعتصاب بپیوندن در حقیقت اون رگه اصلی اقتصاد ایران را اینا در حقیقت به اعتصاب میکشونن. از جنبه دیگه پراخانی که این کمپین داده، نکته ای را که شورای هماهنگی روش تاکید کرده، گفته که ما باید تاکید بکنیم که برخلاف فراخوان دهندگان کمپین صنعتگران نفت و گاز، اعتراضات ما کارگران ربطی به روز کوروش و روزهای اینچنینی نداره. اعتراض ما کارگران به فقر و تبعیض و نابرابری و در کل بساط توحش ضد زن و ضد کارگر رژیم است. بله، اما فکر میکنید که گسترده شدن این اعتصابات به چه ابزار و حمایت‌هایی نیاز داره؟ اگر در یک دقیقه برامون توضیح بده. ببینید کارگران ایران در بخش‌های مختلف چقدر توان اقتصادی رو میتونن به
فلج بکنن، مختل بکنن، نیازمند یه سری شرایط پیش شرط‌هاییه. این پیش شرط ها یکیش اینه که کمیته های اعتصاب باید درست بشه، یعنی در تمام بخش های کارگری این کمیته ها میتونن سازماندهان اعتصابات باشن. بعد صندوق همبستگی یا صندوق اعتصاب هست که این مهمه توی این مرحله، کمک های مالی که از طرف مردم و همینطور بخش های مختلف کارگری میشه به اونهایی که دستگیر شدن، خانواده هاشون در حقیقت در فشار هستن از نظر اقتصادی، این مهمه. کمیته های محل که در حال شکلی هستن بسیاری از جاها در تهران و بخش های مختلف دیدیم که این کمیته ها میتونن بسیار بسیار مهم باشن در برای اعتراضات خیابانی کارگری. و همبستگی بین‌المللی که در سطح جهان در حقیقت این همبستگی بی‌نظیر بوده در جهان تا کنون. متشکرم از توضیحاتتون. ستاره رحمانی فعال کارگری از لندن همراهمون بودین. همزمان با 40 کشته شدن نیکا شاکرمی، دختر 16 ساله‌ای که در تظاهرات ضد حکومتی کشته شد، شبکه خبری CNN دیروز گزارش تحقیقی درباره آخرین ساعت‌های زندگی نیکا شاکرمی پخش کرد. در گزارش CNN دستگیری نیکا شاکرمی به دست ماموران حکومتی پیش از قتل مورد تأکید قرار گرفته. مشتبه فور محسن گزارش می‌دهد. کابوس پیکر یک جانباخته خیزش سراسری بر سر نظام. 40 روز بعد روستای حیات الغیب، آرامگاه نیکا شاکرمی که قرار بود 46 کیلومتر آنسوتر در خرم‌آباد دفن شود، اما ماموران امنیتی پیکر او را ربودند و در اینجا به خاک سپردند. دختر 16 ساله‌ای که به دست نیروهای امنیتی کشته شد، اما مقام‌های جمهوری اسلامی او را در خبرهای رسمی خودکشی کردند. حالا شبکه CNN در گزارش اختصاصی به آخرین لحظات زندگی او پیش از دستگیری پرداخته، با بررسی حدود 50 ویدیو و گفتگو با 6 شاهد عینی. دختری که مقام‌های قضایی مدعی‌اند به خاطر افسردگی خودکشی کرده، طبق ویدیویی که اکانت توییتری 1500 تصویر منتشر کرده، ساعت 7:13 غروب 29 شهریور ماه علیه خامنه‌ای شعار سر داده بود. در اینجا نزدیکی پارک لاله تهران با هجوم نیروهای امنیتی او فرار کرد و از بلوار کشاورز به خیابان وصال شیرازی رفت. اینجا ساعت 8 غروب برای آخرین بار از تلفن همراهش تماس گرفت. CNN ویدیوی اختصاصی از لحظاتی پیش از بازداشت نیکا رو منتشر کرده. وقتی نیکا داره از دست مامورا فرار میکنه و بین ماشین‌ها فریاد میزنه تکون نخور، تکون نخور. کسی که این ویدیو رو گرفته به CNN گفته با چشمای خودش دیده چند مامور قوی جسه نیکا رو گرفتن، انداختن توی ماشین و با خودشون بردن. ساعت 8:37 غروب سه‌شنبه 29 شهریور ماه. در روایت ساختگی نظام اما، او بر اساس این تصاویر ادعایی ساعت 12:02 شب وارد یک ساختمان تجاری نیمه کاره شد و خودش را از آن بالا به زمین پرت کرد. خبرگزاری قوه قضاییه با انتشار برگه‌های بازجویی از نزدیکان نیکا اعتراف‌های اجباری را اصل قرار داده و نتیجه گرفته که او خودکشی کرده. میزان با انتشار این تصویر مدعی شده، نیکا ساعت 4:57 صبح چهارشنبه 30 شهریور ماه به مادرش پیام داده و گفته تقصیر هیچ کس نبود و بعد احتمالاً در این سناریو خودکشی کرده. دختری پرشور که علیه دیکتاتور برخواسته از دست ماموران فرار میکند و حدود 5 ساعت در یک ساختمان نیمه کاره میماند و بعد خودش را میکشد. این فیلمنامه حتی در دستبندی فیلمهای تخیلی هم نمیگنجد، چون فیلم تخیلی هم قواعد خاص خودش را دارد. این مدرک همانقدر میتواند واقعی باشد که پستهای کانال تلگرامی سارینا اسماعیل زاده بود وقتی پس از کشته شدنش به دست ماموران امنیتی ادیت شد. قوه قضاییه برگه بازجویی یکی از همکلاسی‌های نیکا را منتشر کرده که در آن او میگوید نیکا از ارتفاع لذت میبرد. پس جمهوری اسلامی به این نتیجه رسیده که او خودکشی کرده، آن هم با ضربات متعددی که جسم سخت بر سرش کوبیده. گزارش CNN و گفته‌های شاهدان عینی سخنان یکی از دوستان نیکا را که به خاله‌اش آتش شاکرمی خبر دستگیریش را داده بود تایید می‌کند. از ساعت 8:37 شب 29 شهریور ماه مسئولیت جان نیکا بر عهده دستگاه سرکوب جمهوری اسلامی است.
دستگاهی که به اعتقاد بسیاری از این شهروندان نیکا را کشته. مقاومت حاضران در مراسم 40 نیکا در مقابل ماموران امنیتی که تنها راهشان همین پل بوده، جنگ بر سر حقیقت است. آنها سفیران دروغ را در خود نپذیرفتند و سرود محلی جنگ سر دادند. و کسی را مسئول این جنایت خواندند که این روزها در جای جای ایران نامش به عنوان متهم فریاد می شود. مردمی که حتی مویه هایشان در گیسپران طعم خشم داشت. برای دختری که روزی نگران این بود که به صدایش که سلطان قلب‌ها را می‌خواند نخندند، اما حالا خودش سلطان قلب‌های این مردم شده. کسانی که نیکا را شهید موسم جنگ و خون می‌خوانند و در خیابان‌های بروجرد یادش را گرامی می‌دارند. نیکا جان انتقامتو می‌گیریم. همزمان در جای جای ایران نام او و خنده هایش زنده مانده. وقتی به قول میلان کندرا نویسنده چک، ستیز انسان با قدرت، ستیز حافظه با فراموشی است. مشتبه پور محسن، لندن. اعتراضات ایران در نشست هفته آینده شورای امنیت سازمان ملل متحد بررسی می شود. خبرگزاری رویترز در گزارش گفته آمریکا در نظر دارد اعتراضات سراسری در ایران را در نشست شورای امنیت سازمان ملل مطرح کند. به گفته رویترز این نشست این هفته برگزار می شود و هدف از این اقدام مطرح کردن اعتراضات ایران در تریبون جهانی سازمان ملل است. اما فرضیم به این خبر که شماری از نمایندگان کنگره آمریکا از شرکت‌های بزرگ فناوری ارتباطات و اطلاعات خواستند امکان دسترسی معترضان ایرانی به خدمات آنلاین را افزایش دهند. در این درخواست از شرکت‌هایی چون گوگل و آمازون خواسته شده با استفاده از کاهش محدودیت‌های تحریمی آمریکا در زمینه صدور امکانات اینترنتی به ایران اقدام کنند. نمایندگان کنگره از شرکت‌های فناوری خواستند هر چه سریع‌تر ابزارهایی را برای دور زدن محدودیت‌های حکومتی اینترنت در اختیار ایرانیان قرار دهند. اردوان روزبه همکارم از دفتر واشنگتن همراه ماست. اردوان، آیا شرکت‌های فناوری به نظرت کوتاهی می‌کنند در کمک به مردم ایران؟ خب واقعیت اینه که ما داریم یک تغییر روی کرده خیلی جدی رو در ایالات متحده آمریکا از طرف قانونگذاران میبینیم. چیزی که تا چند ماه پیش هر اقدامی رفتاری مجرمانه بود و شرکت ها باید به دادگاه ها میرفتن، امروز با نظر قانونگذاران آمریکایی، مخصوصا با این اشاره که داره میشه از طرف قانونگذار دموکرات در مجلس نمایندگان، خواسته شده که این توجه داده بشه. به نظر میرسه که این روی کرد حالا دست کمپانی ها و شرکت های سرویس دهنده فناوری رو باز خواهد کرد. بله، شاید باید گفتش که کوتاهی دارم میکنم، به دلیل اینکه اون سیستمی که در ایران به لحاظ فیلترینگ کنترلر در ارتباطات وجود داره در فضای مجازی و دیجیتال، در عمل جلوتر هستش از سرویس های فناوری که کمپانی های بزرگ و شرکت های بزرگ آمریکایی دارن میدن، و این در واقع نشون میده که واقعیت کوتاهی دارم میکنم، به خاطر اینکه در حال حاضر هیچ قانون گذاری منعی وارد نکرده. حتی شما میبینید که اجازه صدور استارلینک به ایران حتی نیاز به مجوز خاص هم پیدا نمی‌کنه، و در حال حاضر به محض اینکه طرح میشه، شرکت‌ها خیلی راحت مثل استارلینک میتونن دیش‌هاشون رو و ترمینال‌هاشون به ایران منتقل بکنن و محدودیتی وجود نداره. این نامه این قانونگذار آمریکایی در واقع توجه به این میده که میگه حالا که ما این امکان رو فراهم کردیم برای مردم ایران در این شرایط سخت قرار دارن، چرا این شرکت‌ها سازوکاری رو پیدا نمی‌کنن که مردم بتونن از سرویس‌های مثل پیام‌رسان‌ها و چیزایی از این دست استفاده بکنن؟ در قالب چه فعالیت‌هایی میتونن اینا حمایت بکنن از مردم ایران؟
خب ببینید، دو سه تا مسئله رو خیلی باید در نظر بگیرید. نکته اول این هستش که بزرگترین حمایت این شرکت ها از ایران ندادن فناوری ها و تکنولوژی های مدرنی هستش که در حال حاضر ایران بهش دست پیدا کرده. باید قبول بکنید که جمهوری اسلامی از فناوری داخلی برای کنترل فیلترینگ، ایجاد سد، جلوگیری از ارتباط با خارج از کشور، جلوگیری از استفاده از پیام رسانه استفاده نمیکنه. یعنی توان و توان علمی و فناوری جمهوری اسلامی در اندازه این نیستش که بتونه چنین کاری رو بکنه و میبینین که حتی پروژه های پیام رسانه داخلی هم شکست خورده است. این تکنولوژی ها از کجا میاد؟ این سوال خیلی مهمیه که باید شرکت های بزرگ، قول های فناوری، شرکت های سرویس های ابری مثل آمازون، مثل گوگل و شرکت های از این دست بدن. اونها در واقع بزرگترین حمایتی که امروز از مردم ایران میتونن بکنن یک کنترل کامل دسترسی جمهوری اسلامی به این تکنولوژی های برتر هستش که میتونه کمک بزرگی باشه، و دو اینکه روش هایی رو برای دور زدن و ایجاد امکان برای ارتباط مردم داخل ایران با فضای بیرون ایجاد بکنه. باید اینو توجه بکنید، در حال حاضر مردم ایران تنها ابزار ارتباطیشون با جهان خارج که کاملا مورد توجه جمهوری اسلامی قرار گرفته. امروز شما در خیابان ها میبینید که مأمورین هر کسی دستش اگر موبایل باشه بهش حمله میکنه و حتما موبایلش میشکنن. این نشون میده که تکنولوژی و فناوری به مردم داره کمک میکنه و شاید لازم ترین کار این باشه امروز شرکت های فناوری کاملا اطلاعات داده هایی که دارن به جمهوری اسلامی در اختیارش قرار میگیره و از طریق شرکت های وابسته، شرکت های پوششی داره این سرویس ها رو میگیره، باید با یک بررسی کامل قطع کنه و از طرفی راهکارهای مناسبی رو برای دسترسی مردم داخل ایران به سرویس های بین المللی و پیام رسان ها ایجاد کنه. استارلینک شروع خوبیه، ولی من فکر میکنم راه های تکنولوژیک بیشتری هم وجود داره تا مردم ایران بتونن ارتباطشون رو با خارج از کشور حفظ بکنن. متشکرم از توضیحاتت. اردوان روزبه از دفتر واشنگتن همراهمون بوده. گوگل اعلام کرد برنامه روبیکا در ایران بدافزار جاسوسی به شمار می آید. سرویس حفاظتی گوگل به کاربران هشدار داده نرم افزار روبیکا توانایی به خطر انداختن امنیت آنها را دارد، چرا که می تواند از داده های شخصی افراد از جمله پیامک، عکس، پیام صوتی و سابقه تماس ها جاسوسی کند. رسانه های حکومتی و وابسته به سپاه پاسداران برنامه روبیکا را به عنوان جایگزینی داخلی برای اینستاگرام معرفی و تبلیغ می کند. همزمان وبسایت خبری اینترسپت آمریکا در گزارش میگوید جمهوری اسلامی تلفن همراه معترضان و مخالفان خود را ردگیری و کنترل میکند. در این گزارش تحقیقی گفته شده حکومت ایران ابزارهای بسیار دقیقتر و پیچیده تری در دسترس دارد. بخشی از این ابزار کنترل داده ها از طریق سیستمی به نام سیام که سازمان تنظیم مقررات و ارتباطات رادیویی در اختیار دارد انجام میشود. سیام یک سامانه کامپیوتری است که ابزارهای سرده ای را برای دستکاری، ایجاد اختلال و نظارت بر استفاده مشتریان از تلفن‌ها در اختیار نهادهای حکومتی قرار می‌دهد. امین ثابتی کارشناس امنیت اینترنتی از لندن همراه ما هستند. آقای ثابتی، از همین گزارش نشریه اینترسپت شروع بکنیم که گفته جمهوری اسلامی تلفن‌های همراه رو ردیابی می‌کنه، اونها رو کنترل می‌کنه، که بیشتر برامون توضیح بدین که چطور این اتفاق داره می‌افته. چیزی که ما می‌دونیم هستش چیز دقیقاً این گزارشی که اومده اونقدر به عنوان کسی که حالا تو این زمینه کار زیاد کرده اونقدر چیز جدیدی نیستش. مثلا ما می‌دونستیم که جمهوری اسلامی تلفن‌های همراه و کلیه مکالماتشون رو می‌کنه، و یا حتی می‌دونستیم که کد‌هایی که اس ام اس هایی که یا پیامک‌هایی که مردم دریافت می‌کردن و دقیقاً‌شون می‌کرد. یه مثال خیلی معروفش که چندین سال پیش زمان دولت روحانی و زمانی که جهرمی دقیقاً وزیر ارتباطات بودش اتفاق افتاد این بودش که با دزدیدن کدهای تایید هویت دو مرحله‌ای هکرهای سپاه تونستن در حقیقت به حساب‌های مربوط به جمعیت یکی از جمعیت هایی که در زمین کودکان کار میکردن به حسابشون دسترسی پیدا بکنه. ولی خب این گزارش جزئیات بیشتری داره. مثلا این هستش که این ویژگی رو میده این ابزار بهشون که در یک نقطه خاص دسترسی افراد رو از حالت 3G و 4G که در حقیقت امنیت بهتری داره از نظر رمزگاری به حالت 2G همون 2G تغییر شده. اتفاقی که میفته در 2G خیلی شما راحت تر میتونید
خودتون رو در حقیقت یه دستگاه ماشین رو بذارید کنار خیابون و افرادی که به دست از طریق اینترنت از طریق توجی وصل هستن فکر کنن اون ماشین در حقیقت دکل هستش و اونجوری کمک کنید به شنود مکالمات افراد از طریق دو جنجمش. ولی خب میگم یا مثلا این نکته بعدیش این بودش که در میترسن از راه دور بگن که تمام شماره تلفن هایی که در یه منطقه جغرافیایی خاص هستن چه شماره تلفن هایی هستن و وصل بشن. و خب میگم این چیز جدیدی نبودش، در این مورد خاص میدونیم در خوزستان اتفاق افتاد که خیلی از افرادی که توی محله های خاصی بودن و در تظاهرات علیه حکومت جمهوری اسلامی انجام میدادن بعدن شناساییشون و بعضی از اونها حتی دستگیر شدن. به گزارش گوگل هم بپردازیم که گفته روبیکا یک بدافزار جاسوسیه. کمی بیشتر در این رابطه برامون توضیح بدین و اساساً اقداماتی که اپلیکیشن های نظیر روبیکا میتونن انجام بدن. اپلیکیشن مثل روبیکا دسترسی های مختلفی میگیرن. حالا میگم یکی از این مقامات جمهوری اسلامی اومده گفته بود که مقایسه کردن روبیکا رو با اپلیکیشن های دیگه که ما به دسترسی های کمتر از تلگرام و نمیدونم از تیک تاک از این چیزا میگیریم. اول از همه اولین نکته تفاوت مهمی هستش که شما فرض کنید دسترسی های کمتر میگیرید، ولی این هستش که آیا شما قانون در کشور حکم فرماست یا نه. آیا فرضاً امام جمعه یا نمیدونم شهرستان اکس زنگ بزنه و یا مسئول سپاه به شما زنگ بزنه، آیا شما مقاومت میکنید و دیتا و اطلاعات به کار به اون فردی که زنگ زده میدید یا نمیدید؟ و خب میدونیم بر اساس تجربه در جمهوری اسلامی هر کسی زنگ بزنه از یک مقام بلند پای باشه، پلتفرم های مختلف از روبیکا بگیرید تا اسنپ و تپسی و احتمالات تا چیزای دیگه بدو بدو دیتا رو تحویل مقاماتی که درخواست دادن میدن. و همین دلیل دسترسی هایی که روبیکا میگرفته، خب میگم این بدش مثلا دسترسی به لیست تماس ها میگرفته، این دسترسی خیلی دسترسی مهمی هست. چرا؟ فرض کنید شما تو ایران هستید و همین شماره مربوط به شما، شماره ایران اینترنشنال سیف کردید به عنوان ایران اینترنشنال یا به هر اسم دیگه، ولی شماره ایران اینترنشنال هستش. اتفاقی که میفته این است که روبیکا میتونه بفهمه شما، چون مشخصات واقعی شما رو داره که باش با روبیکا عضو شدید، میتونه بفهمه که شما در حقیقت شماره ایران اینترنشنال سیو کردید و بعد وقتی که با این پلتفرم سیام قاطیش کنید ببینه. کاری که میتونه بکنه این است که جمهوری اسلامی میتونه در بیاره اوکی شماره تلفن هایی که توی این منطقه جغرافیایی هستن و از طریق روبیکا ببینه شماره تلفن دستگاهی که شماره ایران اینترنشنال سیو کردن آیا توی منطقه جغرافی بودن و خب حدس میتونه بزنه که حتما اینا ممکنه ویدیو بفرستن. در چه میشه گفتش که یک جوری بدافزار هستش به خاطر اینکه اطلاعات رو به راحتی در اختیار مقامات جمهوری اسلامی قرار داده. خب میگم مثال های مختلف و مختلفی وجود داشته و به همین دلیل بوده که گوگل تصمیم گرفته که حذفش کنه، همون کاری که با تلگرام طلایی و اگر شما با موبوگرام در گذشته انجام داد. متشکرم از توضیحاتتون. امین ثابتی کارشناس امنیت اینترنت از لندن همراه ما بودیم. همونطور که میدونید این روزها یکی از راه‌های ارتباطی ما با شما پیام‌های صوتی هست که برامون ارسال می‌کنید. بخشی از این پیام‌های صوتی رو بشنویم. با سلام و درود و تشکر ویژه از شما و همکارانتون، خواستم از هموطنهای خارج از کشورم با این حمایت بی نظیرشون تشکر کنم. باعث افتخار و غرور همگی ما هستن در داخل ایران. ضمناً یه پیشنهادی هم میخواستم بدم که در رابطه با این امامای جمعه و نمایندگان مجلس که اصولاً باید نماینده‌های ما باشن و احتمالاً فراموش کردن که وظایفشون چی هستن، در این لیست تحریم‌ها قرار بگیرن، چون احتمال اینکه اینا بعداً بخوام به خارج از کشور فرار کنن و در شهرهای اروپایی جا بگیرن خیلی بیشتر هست و شاید حتی ترس این تحریم ها هم باعث بشه که به خودشون بیان و بدونن که وظایفشون در قبال مردمی که انتخابشون کردن چیه. تصاویر جدیدی از اعتراضات امشب در سنندج به دستمون رسیده که با هم میبینیم. جان جان هزاری، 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 جان جان هزاری،
این روزها هم میدونیم که هنرمندان بسیاری آثار اعتراضی خلق میکنن. آهنگی هم داریم از سمین و بهین بلوری، دو خواهر هنرمندی که یک آهنگ اعتراضی خوندن، اون رو با هم گوش بدیم. ستاره ستیزد و شب گریزد و صبح روشن آید، زند بال و پرزین و آن کبوتر و سوی میهن آید، گرفته تمام شب شاخی بلب سرخ و گرده افشان، که همچنان با این پوشش ویژه همراهمون هستیم. من در اینجا با شما خداحافظی میکنم تا دقایق دیگر. همکارانم از واشنگتن دی سی همراه شما خواهند بود.